درود بر شنوندگان و بینندگان عزیز برنامه‌های تصویر پارسه. امیدوارم حالتون خوب باشه و با برنامه دیگر در خدمتتون هستیم. امروز درباره یک شاعر ارسانگرا و ایرانگرا که در شمال کالیفرنیا درگذشت درباره صحبت می‌کنیم و یک شعر درباره ایران سروده و بسیار زیبا سروده، درباره ایران و عظمت ایران و کشور ایران سروده ای زیبا رو بیادگار گذاشته. درباره مسعود سپند صحبت می‌کنیم که 26 فوریه 2022 از دنیا رفت. مسعود سپند در سال 1322 در سربیشه بیرجند زاده و بزرگ شده شهر مشهد بود. بعد از دوره دبیرستان به دانشکده پلیس رفت یا دانشکده افسری پلیس و موفق به گرفتن فوق لیسانس در رشته جرم شناسی گردید. پس از اتمام تحصیلات با درجه افسر شهربانی استخدام به کار شد و در اداره آگاهی شهربانی مشغول به انجام وظیفه نمود. مسعود سپند پس از استقرار حکومت اسلامی از ایران خارج شد و در کالیفرنیا زندگی می کرد. عشق مسعود سپند به ایران و ایرانیان پایه کارهای هنری او بود. این عشق او را نه به گروه های سیاسی بلکه به کاری فرهنگی کشاند که ایرانیان زیادی رو با گرایش‌های مختلف فکری به خودش جلب کرد. سادگی زبان مسعود تحقق جانا سخن از زبان ما میگویی بود. از آثار قلمی مسعود سپند به دو کتاب میتوان اشاره کرد: بوی جوی مولیان و پال پال. بوی جوی مولیان سفرنامه او به تاجیکستان است که به راستی بوی جوی مولیان را که اکثر ایرانیان هرگز اجازه آشنایی با اون رو نداشتند زنده میکنه. پال پال مجموعه ای از اشعار مسعود سپند است که شعر ایران من یکی از اشعار آن مجموعه است که بعد از صحبت‌های من با صدای خود مسعود سپند این شعر رو خواهید شنید. کار دیگر مسعود سپند همکاری با انتشارات مجله خاوران در کالیفرنیا است که بیش از 4 سال ادامه داشت و این همکاری مسعود رو به ابو سعید ابوالخیر برمیگرداند که گفته است سرتاسر دشت خاوران سنگینی است، گس خون دل و دیده بران رنگی نیست. به هر حال این شخصیت فرهنگی و ایران دوست و وطن دوست استقرار حکومت ظلم آخوندی مجبور شد مثل خیلی ها فرار کنه. با صدای خود مسعود سپند شعری درباره ایران سروده که بسیار زیباست و تمام ایران رو تشریح کرده، تقدیم به تمام ایران دوستانی که دلشون و عشقشون کشورشون ایران هست. گوش کنید. اینم چشم بسته بعد از پدرش میپرسه وطن یعنی چه. اینم حدود 15-16 خط راجع به وطن یعنی این، وطن یعنی این میگه. بعد در ایران شاعری به نام علیرضا شجاع‌پور این شعر رو 70-80 خط گفته، منتها چون در ایران زندگی میکنه مسلماً اون شاید تو ذهن چیزای دیگه هم بوده، جرأت اینو نداشته بگه. ضمن مثلا شب قدر و شب اینا رو من میدونی زیاد با این شبا زیاد خوب نیستن. بعد اینو تو تاجیکستان دیدم، ازش پرسیدم آقا شجاع‌پور این شعر وطن یعنی چه، تا خواستم بگم گفت آقا برایش تو بگو، یعنی به من مهلت نداد. برای که ما این همه دلاور داشتیم، پوروشی داریوشی بالاخره اینا رو داشتیم، ولی میشه آدم شعر برای وطنش بگه و این همه زیبایی و قشنگی اندیشه های بزرگان رو نگه؟ برای این من گفتم مثلا یه جا مثلا قاتل عمر من آوردم که اینم وطن منه، کسی که این کار کرده. حالا میخونم برای احترام و شاعرم نگه داشتم که یه وقت
بده برای که اون اول این گفته. میگم شنیدم شاعر گردن فرازی ز تعریف و تملق بی نیازی، سخنها از وطن بسیار گفته است، سخن را خوشتر از الماس سفته است. اگر چه شعر او عالی مقام است، ولیکن هر چه باشد ناتمام است. از این رو سینه‌ام را می درانم، دلم را سوی میهن می کشانم. به شمشیر قلم گر می برم دست، به دریا می زنم دل تا دلی هست. وطن یعنی تولد، زندگی، مرگ، تمام هستی ما برگ در برگ. وطن نان و پنیر و چای شیرین، دویدن توی کوچه پای برچین. وطن ارادبازی، نیسواری، جهش پشت درشگه، پشت گاری. هلو از خانه همسایه چیدن، به زیر چادر مادر خزیدن. وطن مادر، پدر، خواهر، برادر، پسر، دختر، رفیق و یار و همسر. وطن یعنی جوانی، شور، مستی، شکوه شیوه میهن پرستی. دبستان و دبیرستان و استاد، که درس مهر میهن یادمون داد. وطن یعنی کلاس درس انشا، ز خون و خاک گفتن مهر و امضا. به هر آیین سخن گفتن شنفتن، زبان پارسی را پاس گفتن. وطن سربیشه بی جنورد و توس است، وطن زیباتر از روی عروس است. وطن یعنی هنر، تاریخ، فرهنگ، بهارستان، هزار افسانه، ارژنگ. وطن یعنی وطن شاهنشهان باستانی، نوشته سنگ های جاودانی. وطن گاتا، اوستا، شاهنامه، کیومرث و سیامک، خون و خامه. وطن البرز کوه و آرش و تیر، وطن تفتان و بینالود و پامیر. وطن طهمورث و هوشنگ و جمشید، سیاوش پاکتر از اشک خورشید. وطن یعنی خدای خیش گشتن، سیاوشوار از آتش گذشتن. فریدون، ایرج و کیخسرو و گیو. وطن عشق منیژه، بیژن نیو. وطن رستم سرای زابلستان، وطن رودابه دخت کابلستان. وطن سیمرغ و سام و رستم زال، خدای زور و بازو، یال و کوپال. وطن گردآفریدان دلاور، زنان شیر اوژن، شیر پرور. وطن گردآفریدان دلاور، زنان شیر اوژن، شیر پرور. وطن تهمینه، پوراندوخ، سیمین، فرنگیس و ندا، پروانه، پروین. وطن یعنی محبت پشت در پشت، بزرگآموزگار شرق زرتشت. وطن یعنی زن و مرد نکوکار، به پندار و به گفتار و به کردار. وطن مزدا، اهورا، نیک پندان، فرشت سیرتان، امشاس پندان. وطن کوروش، سیاوش، داریوش است، خشایار چو دریا پرخروش است. وطن اون پادشاه کامکار است، که قانون بشر زویادگار است. وطن یک باهمستان بزرگ است، وطن اندیشمندان سترگ است. وطن از غرب چین تا شرق بغداد، ز بالای خزر تا تازیآباد. وطن یعنی درفش کاویانی، شکوه زرد و سرخ و ارغوانی. وطن یعقوب لیث روی گرزاد، زبان از بند تازی کرد آزاد. وطن یعنی دهل، کرنای، شیپور، کمانچه، تار، دف، نی، تف، سنتور. وطن یعنی دل تاریخ ایران، وطن خاک پدر، مادر، نیاکان. وطن یعنی قواری و سواری، وطن یعنی سوار سربداری. وطن یعنی سروشی و خروشی، وطن یعنی سوار سرخ پوشی. وطن از زندگانی دست شستن، به خاک افتادن و از خاک رستن.
وطن عین القضات و سهروردی، ابو لؤلؤ مقفع پای مردی، وطن فرزانه، وطن فرزانه بابک اون یل گرد، نشد تسلیم دشمن تا که افسرد. وطن یعنی چه بی دین و چه با دین، نمی جنگن با هم از سر کین. وطن ابیانه و دشت کویر است، گناباد و قنات دور و دیر است. وطن یعنی سفرها ساربونها، وطن یعنی گذرها کاربونها. وطن یعنی شراب شمس تبریز، که جام مولوی زنگشت لبریز. وطن یعنی چه شیرینی چه تلخی، وطن یعنی چه رومی و چه بلخی. وطن یعنی چراغ آینه خورشید، خرابات مغان و تخت جمشید. وطن فردوسی و سعدی، نظامی، سنایی، رودکی، عطار، جامی، جوانی، کوچه‌گردی، عشق، پیری. وطن یعنی فریدون مشیری. وطن یعنی خروش خلق ایران، خروش مردمان خانه ویران. وطن دوغی، یخی، آشی، لبویی، کبابی، کله‌پز، آبی، کدویی. وطن یعنی دروغ از سینه رفتن، ز کژراه گسستن، راست گفتن. به هم پیوستن مهر چپ و راست، سرود رودهای هرچه دریاست. وطن یعنی خداوندان تدبیر، سیاست پیشگان دور یا دیر. سخندان و سخنران و سخنسنج، برای مردم ما بهتر از گنج. وطن شبهای شعر و شادمانی، ز فردوسی و حافظ نغمه‌خوانی. وطن خیام اون پیر خردمند، که مستی را به عالم می‌دهد پند. وطن میدان مشق پادگان‌ها، سرود مهر جاری بر زبان‌ها. ز مرز پرگوهر خوندن نوشتن، کلام عشق را با خون سرشتن. وطن یعنی سرود سرخ ایثار، وطن یعنی برای صلح پیکار. وطن یعنی سپاهی های گمنام، که جام مرگ نوشیدن ناکام. وطن حلاج های بر سر دار، ز سرباز و ز جانباز و ز سردار. وطن یعنی جهانبانی، رحیمی و خسروداد اون یار صمیمی. وطن یعنی محقق اون دلاور، رفیق مهربان دهقان آذر. وطن یلدا، سده، چهارشنبه سوری، که آتش می کشد بر دین زوری. وطن جشن شقایق، جشن نوروز، برآمد از دل تاریخ پیروز. وطن سیزده بدر با رقص و آواز، به روی سبزه ها پرواز پرواز. وطن عشق و وطن عشق و وطن عشق، سرآغاز و سرانجام سخن عشق. وطن یعنی چه؟ یعنی داد تاریخ، نوشتن، گفتن از فریاد تاریخ. وطن یعنی رضا، یعنی رضا شاه، که میدانست فرق راه از شاه. وطن آری رضا شاه کبیر است، که میهن از تلاشش وامگیر است. وطن کار و وطن کار و وطن کار، وطن شب زندداری های بسیار. وطن یعنی چه؟ یعنی درد درمان. وطن عشق بزرگم یعنی ایران. مرد بزرگ ایرانی درگذشت. قبل از اینکه فوت کنه سعی میکرد که به دلیل همه‌گیری کرونا سعی میکرد که کوشش کنه به صورت سراسری از طریق سامانه زوم شعر و صحبتاش رو پخش کنه که همه بتونن استفاده کنند. ولی متاسفانه هنوز جامعه ایرانی پذیرای تکنیکی اون نبود و جز خستگی برای زندیات سپند چیزی به همراه نداشت و این عمل متاسفانه انجام نشد و ایشان دلش خیلی میخواست که بتونه با هموطنانش در سراسر جهان که پخش هستند از طریق این تکنولوژی رو در روی تصویری ارتباط بگیره، میسر نشد.
یاد این ایرانی وطن دوست، وطن پرست و طرفدار ایرانیانی که عشقشون برای کشورشون هست و دلشون و قلبشون برای کشورشون هر روز بیشتر از روز قبل میتپه. با سپاس از شما که همراه برنامه ما بودید.